با سلام خدمت دوستان عزیز و علاقه‌مندان به کانال لایفپدیا. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه، دلتون شاد و روزگار بکام. هرچند شاید آسون نباشه. امروز دوباره در دل طبیعت هستیم و من دوست دارم راجع به یک موضوعی با هم صحبت بکنیم که برای خودم بسیار جذابیت داره. موضوعی که در شروعش شاید احساس کنیم برامون بسیار موضوع پیش پا افتاده و عادی هست، اما کمی که به عمق و کنه مطلب غور و تفحص بکنیم میبینیم که داستان چیز دیگه ایه و بسیار عمیقه. موضوعی که یا مفهومی که امروز میخوام راجبش صحبت بکنم مفهومی است به نام آزمایش فکری و اون چیزی که در زبان آلمانی بهش میگن گدانکن و اصلا از دنیای علم شروع شد، منتها در دنیای فلسفه اجتماعی، فلسفه سیاسی و تقریبا حتی در زندگی روزمره بسیار کاربرد داره. خیلی سادهش آزمایش فکری یعنی اینکه آزمایشی که ما در دنیای فکر و ذهن خودمون انجام میدیم و در دنیای فیزیکی بیرون انجام نمیشه، حالا یا به دلیل محدودیت‌های مالی و یا محدودیت‌های اخلاقی و یا حتی غیر ممکن بودن در دنیای بیرون. الان اگه مثال بزنم یکم آشکارتر میشه. از این گدانکن‌های آزمایش‌های فکری بسیار استفاده شده برای پیشرفت علم. نتایج شگفت انگیزی داشته. در دنیای فیزیک آلبرت آینشتاین یا واقعا از این آزمایش‌ها استفاده کرده و حتی تئوری‌های نسبیتش رو هم با گدانکن‌ها و یا آزمایش‌های فکری مدون کرده. بذار با یه مثال شروع بکنم. شما تصور کنید که ما یک مکعبی رو داریم که در درون مکعب یک تیله هست یا یک گوی هست، گوی بسیار ریز، و این گوی بسیار ریز با سرعتی نزدیک به سرعت نور در داخل این مکعب در حال حرکته. ما میدونیم که فقط یک دونه گوی، حالا بگیم الکترون، در داخل این مکعب هست و با سرعت بسیار زیاد حرکت میکنه. این سرعت به قدری زیاده که ما هر نقطه ای از این فضای داخل مکعب برای ما به شکل مساوی احتمال داره که در هر لحظه این گوی و یا الکترون وجود داشته باشه. ما موقعی که به هیچ نقطه‌ای از داخل این فضای مکعب ما نگاه نمی کنیم، احتمال حضور این گوی حالا یا الکترون در همه نقاط برابره به خاطر سرعت بسیار بالا و سرعتی نزدیک به سرعت نور. اما به محض اینکه ما به یک نقطه متمرکز میشیم، به دلیل سرعت بالا ما قطعاً اون الکترون و یا اون گوی رو ما در اونجا میبینیم و چون فقط یک گوی هست و ما اون یک گوی داریم میبینیم، پس معنیش اینه که احتمال حضور اون الکترون در اون نقطه برابر با یک هست و در جاهای دیگه صفر. این یکی از مثالهای کلاسیک و بنیادی فیزیک کوانتوم یا فیزیک احتمالاتی هستش. خب همونطور که میبینید من این کاری که الان ما با هم کردیم یک آزمایش فکری بود. ما یک مکعبی رو در نظر گرفتیم که در درونش یک الکترون حالا یا یک گوی با سرعتی نزدیک به سرعت نور در حال حرکت است و نتایج منطقی این آزمایش رو در ذهن خود انجام دادیم. طبیعتا ما در دنیای فیزیکی نمیتونیم این کارو بکنیم. ما نمیتونیم یک الکترون رو به سرعتی نزدیک به سرعت نور برسونیم و مانیتورش کنیم و اندازه‌گیریش کنیم. خب این کاری که ما کردیم اینجا پس یک گدانکن یا یک آزمایش فکری بود و ازش نتایج مهمی گرفتیم. آزمایش دیگه معروف در دنیای فیزیک آزمایش گربه شرودینگر هستش که حالا من سعی میکنم یک کوچیکی اینجا براتون بذارم، حالا یا اینور که لینکش هم اگه خواستید من احتمالاً در دیسکریپشن میذارم، اگه خواستید میتونید لینکش رو هم فالو بکنید و ببینید من راجع به چی دارم صحبت میکنم. اما این ماجرا به دنیای فیزیک و علم لزوما محدود نمیشه. حالا علم، منظورم علم فیزیک و شیمی و زیست شناسی است. شما به علوم اجتماعی وقتی رجوع میکنید میبینید بسیار آزمایش فکری کمک کرده.
یکی از معروفتریناش بحث آزمایش حالت طبیعی توماس هابز هست. فرضیه حالت طبیعی توماس هابز یک حالت تخیلی از جوامعی هست که در اون جامعه ها دولت وجود نداره، قانون وجود نداره، نظم و نظام به شکل مدرن وجود نداره و توماس هابز میاد بررسی میکنه و میگه که در این جوامع زندگی کوتاه، فقیرانه، ددمنشانه و زشت خواهد بود. و این آزمایش فکری توماس هابز رو به اینجا میرسونه. در صورتی که آزمایش فکری با همین مشابهت ها فیلسوفی مثل ژان ژاک روسو رو به نتایج دیگه میرسونه و در واقع ژان ژاک روسو نتیجه میگیره که در این گونه جوامع بدون قانون، بدون دولت، انسان‌ها نهایتاً به آزادی و لذت و انصاف میرسند. خب پس میبینید در این آزمایش‌های فکری در دنیای علوم سیاسی و جامعه شناسی سیاسی هم کاربرد داره. اگر دقت بکنیم ما در زندگی روزمره هم میتونیم از این استفاده بکنیم. بسیاری از ما این کار رو داریم انجام میدیم. ما سناریوهای مختلفی رو برای یک کاری که میخوایم انجام بدیم میچینیم و مثل حلقه های یک زنجیر احتمالات رو بررسی میکنیم و به نتیجه میرسیم که احتمالاً محتمل ترین نتیجه پس از هر حلقه هست. همونطور که میتونید حدس بزنید چیزی به نام تعصب یا این مطلوبیت یک جواب برای ما همواره مانع میشه که ما درک کامل و جامعی از حقیقت داشته باشیم. همونطور که ژان ژاک روسو و توماس هابز از یک آزمایش فکری به دو نتیجه کاملا متضاد و متناقض رسیدند، ما در در حیطه آزمایش‌های فکری یکی از مواد اولیه آزمایش‌های فکری صداقت با خود هست. تصور کنید بذارید یه آزمایش فکری دیگه انجام بدیم اینجا. تصور کنید ما هدفمون پرتاب چند تیر توسط تیر کمان به یک هدف هستش. یک راه اینه که ما تیر رو شلیک میکنیم و فاصله ای که تیر تا مرکز هدف خورده رو اندازه‌گیری میکنیم و به این شکل دقت تیراندازی خودمون رو اندازه‌گیری میکنیم. این یک راه بر اندازه‌گیری دقت تیراندازی هست یا دقت پرتاب تیر از تیر کمان هست. راه دیگه هم هست. راه اینه که ما تیر رو شلیک بکنیم و هر جا که تیر اصابت کرد دورش یک هدف ترسیم کنیم. این آفت اصلی در آزمایش‌های فکریه که ما پس از اینکه به یک نتیجه رسیدیم به خودمون و دیگران بگیم ما دنبال همین نتیجه بودیم و یا اینکه دنبال مسیری بریم که ما رو به اون هدف مطلوب خودمون میرسونه در آزمایش‌های فکری. در اصل صورت اگر نیک بنگریم میبینیم که بسیار فرصت داریم در زندگیمون، در زندگی روزمرهمون، که ما از آزمایش‌های فکری منطقی و صادقانه برای بهبود کیفیت زندگیمون استفاده بکنیم. کاری که من خیلی میکنم. قسمت صداقتش سخته چون ما به عنوان انسان در واقع یک چیزایی برامون محبوب هست و یک چیزایی برامون محبوب نیست و تمایل ما به سمت این هستش که به خودمون بباورانیم که اتفاقهایی که برای ما داره میفته در جهت مثبت هست. اما آزمایش‌های فکری اگر با صداقت همراه باشه میتونه از صدمات جبران ناپذیر زیادی در زندگی‌های ما جلوگیری بکنه. خیلی میشه تمرین کرد و خیلی میشه راجع به این موضوع صحبت کرد، اما این هم یک نمونه از همون هدیه‌های علم به ما هست که ما میتونیم در زندگی روزمره‌مون استفاده کنیم. اصلا انجام آزمایش فکری یا گدانکن خودش یک آزمایش فکریه. همونطور که عرض کردم خیلی میشه راجع بهش صحبت کرد. من
در یک ویدیو کوتاه. بیشتر از این نمیخوام راجبش صحبت بکنم. امیدوارم یه سری چراغ در ذهن هامون روشن شده باشه که بریم دنبالش، که بریم این کنجکاوی رو دنبال بکنیم و آزمایش‌های فکری معنادار و ارزشمند برای خودمون تعریف کنیم، با صداقت انجامش بدیم و تمرکز کنیم و فکر کنیم و به اون نتیجه منطقی و استدلالی که اون آزمایش ما رو میرسونه برسیم و به نتایجش تن بدیم. کار جذابیه. من کاری که حتما هر شب قبل از خواب انجام میدم و برام جذاب هستش. امیدوارم که این رو تجربه بکنید. امیدوارم تونسته باشم کمی قانعتون بکنم که شروع بکنیم، حالا هممون با هم این کار انجام بدیم. اینم ویدیو دیگه. اگر از این گونه ویدیوها استقبال میکنید، خوشتون میاد، لطفاً سابسکرایب کنید، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اون زنگوله رو هم بزنید که من حداقل یک ویدیو در هفته من پابلیش میکنم در این کانال و از این جنس ویدیو هستش. حالا من یک ویدیو معرفی از کانالم 1-2 هفته پیش گذاشتم. اگر دوست دارید به اون ویدیو مراجعه بکنید، سعی میکنم آخر این ویدیو اون ویدیو رو هم هایلایت بکنم. اگر فکر میکنید از دوستانتون و آشنایانتون به این گونه مفاهیم و موارد کسی علاقمند هست، لطفا این کانال رو معرفی بکنید. کانال لایفپدیا درباره زندگی هست، درباره ارزشمندتر کردن زندگی هامون هست و درباره استفاده بهتر و زیباتر از این فرصت محدود چند 10 ساله. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.